همین چند لحظه پیش کرانی باربردار این بینای نیم ساخت از میان کنده شده، نصفش به زمین افتاده است. شاهدانی حال میگویند که این کران با خاطر آنکه باری از حد زیاد میبرداشت از بالا به زمین سرازیر شد. شاهدان عینی به رادیوی آزادی گفتند که در پی شکستن کرانی ساختمانی راننده آن به زمین سرازیر شد. او را دفعتاً به بیمارستان انتقال دادند. دختر بردیم پایین اصلاحش کردیم، سوز بود یگان جا شکستگی نیست. شاهدان گفتند که بلندشانه‌ای که در حدود آن این حادثه رخ داد مربوط به شرکت ساختمانی محمد 2009 است. واکنش مسئولین شرکت به این حادثه فعلا معلوم نیست. تروس کم. نه بورا وزمینی تروس کردن تکنیکه ده. با قول ساکنان محلی بعد تأخیر در ساختمان این بنا تخمیناً 10 روز پیش کارها از سر گرفته شد. کران در حال شکست که کارهای ساختمانی در آشیانه هفتم بنا جریان داشت. در جای حادثه نمایندگان کمیته حالتهای فوق‌العاده و پلیس ناحیه اسماعیلی سامانی قرار داشتند.